آینده بیان زمین از شانباش دروزی که زمزمتن لازم هست به تبدیلات سلیم مورد از خودمون به مناسبت نوروز پیروز به عرض باشندگان برسانیم. آرزو میکنم سالی دوران با پیروزی، بهروزی و سرفرازی ایرانیان باشد و این سال نو بر همه ایران زمینیان مبارک و پرشکون باشد. در هنگام صلا دادن نیایش نوروزی رسم آن ایرانیستا این هست که آنگاه که در آستانه برگزاری این مراسم باشکوهی باشندگان به پا خیزند و به حکم ایستادن در پیشگاه خدای بزرگ ایران ایستاده و با نمایت حرمت لازم و ضرور در این آستانه قرار بگیریم. در آواز صلا دادن است نیایش نوروزی خواهش میکنم به پا پاینده ایران. ای خدا که از برترین برتری ها به برترین برتری برتری به تو نماز آوردیم، به تو نیاز آوردیم، تا هر آن کس به سالها بر او گذشته و در آستان سالی نو به پیشگاه پرشکوه تو برخاست، به بزرگی خود، به آن شگرف نیروی خود راهبر شوید، تا رخ نپوشی تو ای برترین بزرگ، ای زورمندترین توانا، ای زیباترین هستی، که چون تو رخ پوشی دیگر ما خود نبینیم، ای زهرچه برتر تو خود مایی که خدایی، تو خدایی که خود مایی، تو رخ پوشی چه باشی؟ تو رخ پوشی چه باشی؟ بی تو نه بزرگی هست که بزرگتری نیست، نه زیبایی هست که زیباتری نیست، نه راستی هست که راست‌ترین نیست. خدا با ما باش، تو همه چیزی باش که چیزی باشی، تا ایران باشد، تا ایران باشد، تا ایران باشد، ایران که جایگاه شناسایی توست، ایران که جای فرهنگ هاست، ایران که جای مردمیان است. تو در ایرانی و ما در ایران، گر ایران نباشد دیگر
دیگر تا زیبایی پرستیم، تا نیکی آموزیم، تا دوست بداریم، تا مهر ورزیم. مهر ورزیم چون مهر به گلها، به سبزه ها، به گیاهان، به جانداران، به زیبایان. تا مهر پرستیم مهر زیبا و رخشان را، مهر پاسدار پیمان ها را، مهر پاسبان دودمان ها را، مهر پیروزگر سپاهیان را، مهر هستی بخش ایران را. تا خوب باشیم چون دریا که خروشیدن، جوشیدن و بودن، به کوشیدن و رفتن و نیاسودن. چون کوه به آرامی و سنگینی و شکوه، به بلندی، به سرکشی. چون شیر که به نیروی بسیار گرجش به نرمی کنی، چون شاهین که فراز دوست باشیم و نیلگونی آسمان پرست. چون سر راست و چون شراب خندان. دیگر تا بجنگیم که تو به ما هستی داده ای، باید که باشیم که تو خواسته ای، باید که بجنگیم تا باشیم، تا بسازیم، بیافرینیم. آفرینش از آفرینمیست همیشه و بی‌ایست. آن هستی که هست و به جنگ است، آفریدن است ای آفریدگار. و ما که هستیم آفریده‌ای هستیم، و چون خواهیم باشیم جنگنده ای آفریدگار. به جنگ آفرید که به جنگ است جهان آفرین، به ما آفرین که به جنگیم همچنان. دیگر تا به راه نیاکان باشیم، به یاد نیاکان، تا چون به فروردگان به فراز آیند و بر ما نگرند، نگران نشوند، بدانند که به خوی ایشانیم و به سوی ایشان. به نیکی یادشان کنیم و به کوشش یادشان در جهان بر جای داریم. دیگر تا شاد باشیم به هر کار، پیروز باشیم به هر پیکار، سرباز باشیم به جنگی مدام، به راه ایران، پاینده ایران. کلامشون و تنین صداشون رماتی از عرفان داشت. این سری کرانه‌های از حماسه هم پیوسته داشت.